وقتی آقا زین العابدین تاج البکائین سید الساجدین فرمودن از عظمت مقام امیرالمومنین داشتن میگفتن یه منافق منکری کیه اسمش؟ عبدالله ابن عمر خطاب پسر عمر در اومد گفتش به امام سجاد گفتش که تا کی این حرفای واهی و دروغو داری به مردم تحویل میدی؟ حضرت رو کرد فرمودن بهش که اگه من بگم اون چی که گفتم به تو نشون بدم باور میکنی؟ گفت آخه تو داری میگی که الان به امام داری میگی که یونس پیغمبر چون ولایت پدرم امیرالمومنین رو قبول نکرد 40 شبانه روز به شکمت ماهی ره. این حرفا چیه میزنی؟ مگه میشه آدم 40 شب تو شکم ماهی بره بعدم سالم بیفته؟ حضرت فرمودن اگر اون حوت اون نهنگ اون ماهی بزرگ که این کارو کرده خودش بهت بگه قبول میکنی؟ گفت آره ولی کو عین لک هاذا، یعنی تو چه کجا میتونی منو ببری پیش اون نهنگه بعدم اون نهنگه با من حرف بزنه بعدم بگه اصلا نشدنیه؟ یعنی حضرت فرمود بیاد دستش گرفت بردش توی اتاق دیگه. گفت دیدم حضرت سجاد پاشو زد زمین تاریک شد این اتاق، سپس پا کوبید شکافته شد رفتیم پایین. اینقدر رفتیم پایین که عبدالله عمر میگه بندبندم داشت میلرزید از ترس. تا کنار یه ساحل دریای بزرگی ایستادیم در اعماق زمین. بعد حضرت فرمودن که یا نون، نون اسم اون ماهیه که جناب یونس و بلعیده تو قرآن هم هست و زنون از ذهبه، زنون یعنی صاحب نون یعنی یونس، نون اسم خود اون ماهی حوته. فرمودن یا نون. جالب اینه که این حدیث رو خود عبدالله ابن عمر نقل میکنه، میگه دیدم یه کوه وسط دریا اومد بالا، فکر کردم کوه اومد بالا، دیدم این کوه داره تکون میخوره، فهمیدم ماهی عظیم الجثه‌ایه. عرض کرد که لبک یا ولی الله، جانم آقا ولی خدا. حضرت فرمود اول بگو تو کی هستی، خودتو معرفی کن. گفت آقا من نون از طائفه حیتان، حیتان جمع حوته، ماهیای بزرگ که الان میگن بهش نهنگ. ما طایفه بودیم 1000 نهنگ بزرگ که من کوچکترینشون بودم، در عالم در دریاها سیر میکردیم. تا امر شد یونس در روی کشتیه و مأموریت بر بلعیدنه، به من امر شد که چون در ولایت و قبولی ولایت جدت امیرالمومنین منکر نشده، فقط داره یه خورده شل جواب میده، همین اندازه باید بری 40 روز او رو تو خودت ببری، حق هضمش هم نداری، فقط اسیرش کن تا بعد از 40 روز بعد برش گردونی. آمدم من همونم که آقا یونس پیغمبر رو به خاطر تأمل و تأنی و تسامح در قبولی ولایت جدت علی 40 شب و شبانه روز با خودم بردم. یبن رسول الله، ما هر کی با بابات علی دشمن باشه باش دشمنیم. آقا اجازه میدی اینی که بغل دستت وایساده اینم ببلعمش؟ عبدالله عمر به حال قش افتاد از تر، حضرت فرمودن نکارش نداشته باش، خواستم فقط نشونش بدم چه خبره. آقا برش گردون، عبدالله عمر شروع کرد التماس کردن به زین العابدین، آقا منو برگردون، آقا تو رو خدا بسته، الله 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 در عربی یعنی تو رو خدا دیگه بسته، منو برگردون. قبول کردم. حضرت برش گردون آمد تو اون اتاق، از اون اتاق آوردش تو جمع که بود،